ای جغد، به ویرانه من خانه نسازی، ترسن که تو هم با من دیوانه نسازی. جز درد دوای دل افسرده ما نیست، درد است دوای دل و درد است دوا نیست. با درود فراوان خدمت همه نازنینان و همسفران، امیدوارم تنی سلامت، وقتی خوش و دلی پر امید داشته باشید. امروز سری به ترشت تهران میزنیم و مدتی رو در کنار مزار فیلسوف، فقیه، شاعر و طبیب بزرگ و نامدار اواخر قرن 9 و اوایل قرن 10 هجری قمری میگذرونیم. علامه سعدالدین امیدی رازی تهرانی، متخلص به امیدی، فرزند خواجه علی، از اعیان زادگان تهران بود. ناگفته نماند که تهران در دوره صفویان قصبه‌ای از توابع ری محسوب می‌شد. در کودکی پدرش او را نزد مولانا جلال الدین محمد دوانی که از دانشمندان و محققان آن زمان بود به شیراز فرستاد. امیدی دروس متداول زمان را آموخت و در طب و شاعری کوشش بسیاری کرد. مولانا دوانی به واسطه علاقه فراوان به او، نامش را به مسعود تغییر داد. در اواخر عمر به تهران بازگشت و مثل پدر در زمره کدخدایان تهران درآمد و مشهورترین باغ آن روزگار تهران را به نام باغ امید به طرح انداخت. امیدی مردی بلند همت و بزرگ منش بود و در علم طب سرآمد روزگار خود محسوب می شد. از اقسام شعر بیشتر به سرودن قصیده پرداخت و در این فن مهارت کامل داشت. در سال 925 قمری و با تحریک شاه قوام الدین نوربخش، پیشوای نوربخشیان، بر سر آب باغ امید نزاعی در گرفت که امیدی در این نزاع زخم برداشت و جان سپرد و در ترعش نیز به خاک سپرده شد. امیدی تهرانی هم عصر شاه اسماعیل صفوی بوده. غالب آثار او دستخوش حوادث شده و چیزی به جز 17 قصیده، 3 غزل، 15 رباعی و 1 ساقی نامه از او باقی نمانده. یکی از شاگردانش به نام افضل نامی تهرانی این رباعی جانسوز را در مرگ امیدی سرود. افسوس که تهران طرب انگیز نماند، افسوس که تهران طرب انگیز نماند، گلزار امید ری دلاویز نماند. از ری بگریز، نامی از ری بگریز، ری بود و همین امیدی آن نیز نماند. اکنون به چند سروده زیبا از این عالی مقام شعر و فلسفه و طب میهن عزیزمون گوش میکنیم. ای جنگجو، به قلب سپاه چه میزنی؟ دامان ناز برزده راه چه میزنی؟ چشم سیه که کرده ای از باده لالگون، آتش به خانمان سیاه چه میزنی؟ مستی و می روی پی آزار خلق، آه خود را دگر بر آتش آه چه می زنی؟ زلفت کمند افکن و چشمت کمین نشین، با لشکری چنین به سپاه چه می زنی؟ سلطان حسن اوست امیدی، ز دست او زانوی داد بر سر راه
چه میزنی؟ تو ترک نیم مستی، من مرغ نیم بسمل. کار تو از من آسان، کام من از تو مشکل. تو پا نهی به میدان، من دست شویم از جان. تو خون چکانی از رخ، من خون فشانم از دل. دنبال آن مسافر از ضعف و ناتوانی، برخیزم و نشینم چون گرد تا به منزل. خنجر کشی و ساغر، اهل وفا سراسر، خون خورده در برابر، جان داده در مقابل. تا کی ز غم جهان پریشان باشم و جور فلک بی سر و سامان باشم؟ از کجروی چرخ بدختر تا چند افتاده به خاک راه یکسان باشم؟ کاش گردون از سرم بیرون کند سودای او، یا مرا صبری دهد چندان که استغنای او. شب نهان از سر امیدی از سر آن کو گذشت، تا نبیند روز آنجا کس نشان پای او. سپید دم که از این عنکبوت زرین تار گسست رابطه تار و پود لیل و نهار، فتاد زاغ زراندود ز آشیان افق، چنان که مرغ ز نور چراغ در شب تار. خوش آنکه چاک گریبان به ناز باز کنی، نظر بر آن تن نازک کنی و ناز کنی. تو پاک دامن و من رند پیرهن چاکم، عجب نباشد اگر از من احتراز کنی. آن بخت ندارم که تو یارم باشی، آسایش جان بیقرارم باشی. شب در بر و روز در کنارم باشی، سرمایه دور روزگارم باشی. بیا ساقی آن تلخ شیرین گوار، چه شیرین کند تلخی روزگار. به من ده که تلخ است ایام من، ز ایام من تلختر کام من. بیا ساقیان جام گیتی نما، که از جم رسیده است دورش به ما. به من ده که دوران گیتی مدام، ز دستی به دستی رود همچو جام. بیا ساقیان آفت عقل و هوش، بیا ساقیان لعبت لعل پوش. به من ده که بیهوشیم آرزوست، به مستان هم آغوشیم آرزوست. Thank you.
Keşfetmiyor, keşfetmiyor.